سلام علیکم و رحمت الله و برکات دوستان عزیزان و بینندگان شبکه فیسبوک. امیدوارم که همه خوب و صحت و سلامت باشید. و نفرهایی که میبینم که در شبکه فیسبوک بسیارتر در کامنت ها جواب میدین که شما غیبت میکنید، این طور میکنید، اون طور میکنید. و ما چه غیبت میکنیم؟ و ما در جامعه در نزد که همه ما و شما مطمئن هستیم که همه ما و شما به اینترنت دسترسی داریم و این جایی نیست که مثال غیبت شود. غیبت چیزی را میگن که یک نفری هست که در یک پس دیوال دو نفر میریم، چیکار میکنیم؟ اون نفر را غیبت میکنیم یا کسی نفر در غیب در نابودنیو. و ما امروز در شبکه های اینترنتی چه غیبت میکنیم؟ ما غیبت میکنیم که با چهره آشکار خود هستیم. اگر که شما غیبت قبول کنید، حالا که ما غیبت نکردیم، هر چی که هست در آشکار در بین جامعه گفته ایم و اون نفری که در غیب است ما اون نفر هیچگاه ما در غیبش یگان غیبتی نکنیم. و امروز ببینید که پسترین آدم یک ساختمانچی که در پسترین جا کار میکند و پسترین معاش میگیرد، اون نفر به اینترنت دسترسی دارد و میبیند که در دنیا چی گپ خبر است. نخواه که بگذار ما یک رئیس جمهور یا که یک رئیس شهر یا که یک رئیس نویه را یک سخن بگیم اون نفر در نبودنش به قول شما و او دسترسی به اینترنت نداشته باشه که صدای ما را یا که حرفای ما را نخواند. و من همین را گفتنی بدم که این غیبت نیست، چون که ما در روبروی کامera ایستادگیم و نوارهای ما را چندین نفر ها میبینن و این رو من غیبت قبول نمیکنم. و نفری که این سخنهای ما رو غیبت میگوید اون احمقترین آدم من در جهان و نفر میشمارم، چون که نفری که نباشد دسترسی به اینترنت نداشته باشد، در اصل سنگ زندگی کرده باشد، خیلی بگذار اون نفر دعوا کنه که شما ما رو غیبت میکنید در نبودن ما. و باقی سلامت سرمالم باشید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.